سلام دوستای هنرمندم، به چنل مدرن دیزاین خوش آمدین. توی این ویدیو آموزش یک ریسه پرکاربرد رو داریم که در عین سادگی بسیار زیباست. شما با روش ساخت این ریسه میتونید که با متریال‌های مختلف اون رو درست کنید و بهش تنوع زیادی بدین. به متریالی که در تصویر میبینید برای ساخت این ریسه نیاز داریم. ملیله و کریستال سایز 6 و کمی هم منجوق. و سیم روکشدار شماره 3 رنگ نقره‌ای استفاده کردم. با ترتیبی که در تصویر می‌بینید متریال رو داخل سیم می‌ریزیم. در ابتدا 6 عدد از کریستال‌های سایز 6 رو داخل سیم می‌ریزیم. در ادامه 4 عدد ملیله داخل سیم می‌ریزیم. دوباره 6 عدد از کریستال‌های سایز 6 برای این ترتیب استفاده می‌کنیم. حالا به اندازه 3 سانتیمتر با روشی که در تصویر می‌بینید منجوق‌ها رو داخل سیم می‌ریزیم. برای ساخت کل ریسه 13 بار این ترتیب رو تکرار می‌کنیم و متریال مورد نظرمون رو داخل سیم می‌ریزیم. ببینید 13 بار من این ترتیب رو تکرار کردم و تمام متریالی که لازم دارم رو داخل سیم ریختم. در ابتدا به اندازه 40 سانت سر سیم رو آزاد میذاریم و این 40 سانت رو 3 بار تا میزنیم تا سیم ما سلا بشه. با این روش استحکام بدنه کار شما بالاتر میره و ریسه ایستای بهتری پیدا میکنه. برای شروع این سلای سیم رو به هم میتابونیم تا به هم متصل بشن. کریستال ها رو با ارتفاع 2.5 سانت میپیچیم. کریستال بعدی هم با همین ارتفاع 2.5 سانت در کنار کریستال اول پیچیده میشه. کریستال سوم هم به همین اندازه به اندازه 2.5 سانت در کنار 2 تا کریستال قبلی پیچیده میشن، همه در یک ردیف. پس 3 تا کریستال رو در یک ردیف و در کنار هم میپیچیم و حالا بدنه اصلی رو به اندازه 3 میلیمتر میتابونیم. حالا شروع میکنیم به پیچیدن 3 تا کریستال بعدیمون برای ردیف بعدی. این کریستال ها هم با ارتفاع 2.5 سانت در کنار هم پیچیده میشن. هر 3 تا کریستال در یک ردیف مانند تصویر.
حالا به اندازه 2 تا پیچ که میشه 3 میلیمتر بدنه اصلی رو میتابونیم و بین شاخه ها فاصله میدیم و شاخه بعدی رو شروع میکنیم به پیچیدن. با استفاده از 4 عدد ملیله‌ای که داخل سیم ریختیم، یک شاخه به شکل برگ و یا لوزی درست می‌کنیم. ارتفاع این شاخه هم 1.5 سانتیمتر هست. دوباره بدنه اصلی رو به اندازه 3 میلیمتر و یا 2 تا پیچ تاب میدیم تا یک فاصله ای از شاخه های قبلی ایجاد کنیم و شاخه بعدی رو بپیچیم. شاخه های کریستالیمون طبق شاخه های قبلی که پیچیدیم دوباره تکرار میکنیم با ارتفاع 2.5 سانت و 3 تا کریستال در کنار هم در یک ردیف. حالا 3 تا کریستالمون که پیچیده شد دوباره به اندازه 3 میلیمتر و یا 2 تا پیچ بدنه اصلی رو تاب میدیم و یک فاصله ایجاد میکنیم برای زدن شاخه های بعدی. 3 تا کریستال بعدی رو هم در یک ردیف در کنار هم تکرار میکنیم. دوباره بدنه اصلی رو به اندازه 2 تا پیچ میتابونیم و یک فاصله 3 میلیمتری بین شاخه ها ایجاد میکنیم. 3 سانتیمتر منجوقی که داخل سیم ریخته بودیم رو به طور یک دسته داخل کار میپیچیم با ارتفاع 1.5 سانتیمتری. بدنه اصلی رو به اندازه 2 پیچ میتابونیم و یک فاصله 3 میلیمتری دوباره به کار میدیم و شاخه های کریستالی رو طبق روال قبلی شروع میکنیم به پیچیدن. تمام مراحلی که برای مونتاژ کارت ها اینجا پیچیده بودیم رو تا آخر تکرار میکنیم و تمام متریال رو با همین ترتیب و با همین اندازه ها میپیچیم. شاخه ها رو در کنار هم مرتب کنید و با یک حالت و نظم قشنگی توی کار قرار بدین.
برای تمیزکاری این ریسه حتما این نکته رو رعایت کنید. چون برای بدنه اصلی سیممون رو سلایه کردیم، موقع پیچیدن این قسمت ممکن هستش که شاخه ها کمی چرخش داشته باشن. برای اینکه این کار رو راحت‌تر انجام بدید و ریسه تمیزی داشته باشید، شاخه های بالایی رو بین دو انگشت سفت نگه دارید و با دست دیگه بدنه اصلی رو بتابونید. اینجوری شما ریسه تمیزتری دارید. با توجه به اندازه‌ها و نکاتی که تا الان گفته شد، تمام متریال را تا انتها میپیچیم. دوست عزیز و هنرمندم، ممنونم که با لایک و کامنت های خودتون چنل رو حمایت میکنید. برای دیدن آموزش های بیشتر حتما چنل رو سابسکرایب کنید و ویدیوهای قبلی رو هم از دست ندین.